قرار نیست صحبت زیادی راجبش داشته باشم چون تجربه خیلی زیادی نداشتم از اثر و خاطره با تکن 3 هم ندارم که بگم یو نوستالژی، خاطره الکی بگم که خفن فلان من عاشق تکن 3 بودم. ولی تجربه تقریبا کاملی از داستان تکن به کرکترش دارم و نشستم هرچی کاتسین و داستان داره دیدم تو یوتیوب که برای همین میگم تجربه کاملی نمیدونمش، ولی خب بازم جای اشاره داره. بنده از تکن 7 و جوجو وارد این بخش تریدی فایتینگ شدم و تجربه خیلی زیادی توشون ندارم، جوتا گفتم حتی نمیدونم یونیورسال کومبوهاشون چطوری، اصلا یونیورسال کومبو دارن یا ندارن و به نسبت 2D فایتینگ ها خیلی اطلاعات کمی نسبت بهشون دارم. و خب تکن هم دیگه لاست وان استندینگ عملا در کنار سول کالیبر شاید، و انقدر کانتنت میتونه تو 2D بیشتر باشه که فکر نمی‌کنم چیزی دور از ذهنی باشه بگی از 2D خوشم میاد. از بس چیز میز هست توش، ولی خب همیشه اینطوری بودم یه چیزی مثل تکن چه با رقیب چه بدون رقیب نباید بد باشه، نباید میس بده. He just can't. و کلا اتفاقا اپروچ کردن و اینکه میدونم فان بیشتر قرار داشته باشم تو بازی 3D فایتینگ برام بیشتره. I don't know, that's dumb. ولی مثلا اینجوری هم که اگه بخوام تکن باز کنم باز میکنم، میرم بازی میکنم لذت میبرم. اگه بخوام 2D بازی کنم جایی که فاک. یه مثال احمقانه میخوام بزنم که اینو بهتر واسهتون به تصویر بکشم، شاید قضیه رو پیچیده تر کنم، ولی بذارید اینطوری بهتون بگم که چرا این اتفاق میافته. شاید از گراپلرها بشه مثال زد راجع به این قضیه حرف زد، میگم حالا یه ذره مثال اونقدر چیز نیست، ولی تفاوت گراپلر تو بازی 2D و 3D رو نگاه کنید چقدر میتونه تو 3D فانتر یا چالشی تر باشه و تو 2D فایتینگ ها معمولا، نه حتما، معمولا اوپنینگ رو که پیدا کردید اینپوت مورد نظرتون رو میذارید و دیگه کار در میاد. ولی اینجا یه چیزی مثل کینگ خیلی باحال تره، اینطوریه که شما گرب که میکنید تازه همه چی شروع میشه و باید شروع کنی به رقص روی کیبورد یا هر چی که داری برای اون کمبو زدن. و اینو میگم که بخوام به این برسم به عنوان یک کژوال پلیر که دوست داره تو لول سطحی بازی فایتینگ رو یاد بگیره و لذت ببره و توی 2D فایتینگ یه مقدار از اون بیگینر بالاتره، با این که تکن میتونه سخت تر باشه، کمبو بیشتری داشته باشه، مثلا 200 برای هر کرکتر و شرایط خیلی پیچیده‌ای هستن که میتونید توش قرار بگیرید، مثلا یه چیزی مثل همین گرپلری که بهتون گفتم توش باتن مشینگ راحت تره و حال میده برخلاف 2D فایتینگ ها. هر چقدر هم که براتون سخت باشه، اگه 10 سالم تکن بازی کنید و هیچ تلاشی برای یاد گرفتن نکنید، بازم میتونه فان بودن خودش رو حفظ کنه، که چیزی که به نظرم تو دیگه ما ندارن. حالا چه طرفتون گرپلر باشه چه نباشه، اون اصلا برای یه چیز دیگه اونو گفتم. و این صحبتی که الان کردم و جلوتر براش مقاله نوشته بودم، بعد اینطوری بودم خیلی لفت دادم توضیح هم سعی کردم با چند تا مثال و کنار هم این شکلی قرار دادنشون خلاصه کنم برسم به اون پوینت مد نظرم که امیدوارم واقعا تونسته باشم کار انجام بدم. همیشه گرافیکو میندازم آخر بس اصلا راجبش صحبت نمی‌کنم، این دفعه همون اول بگم اوه یه ببین چه گرافیکی داره، طوفانو نگاه کن اون پشت، اصلا آب رو نگاه کن چطور میذاره، اوف اوف عجب گرافیکی، مثلا یو. خب اوکی، جدا از مسخره بازی صدا ماردی گرفته. دو تا چیز میخواستم مطرح کنم که سر همون قضیه اینا رو انداختم اول و دوست دارم این سری چیزای منفی اول باشن که بتونم آخر پشت سر هم از تعریف از اثر برم جلو و اون شکلی ویدیو رو ببندم تا اینکه تعریف کنم و بگم نه این منفی هم هست و همون اول فوش خار مادرها رو بگیریم دیگه. اوکی، یکیش کلا دیزاین صورت و اون اکسپرشن زنها در برابر مردهاست که خیلی عجیب و یه جوریه، انگار عقب میکشه توی این قضیه و یه سری جا واقعا میتونه تو مخ باشه، برخلاف استریت فایتر 6 که قشنگ میکنه تو صورتت اون قضیه رو و نشون میده چطور میشه با این اکسپرشن به خوبی بر رفت. یه چیز دیگه‌ش اینه که گیم با این حجم از گرافیک، حالا کاری ندارم این که حجمش از تکن 7 و اینام کمتر ایولینا، اصلا اینا هیچی، چطوریه که گیم این اینستنت لود میشه، بعد توی کاستومایزیشن میری برای هر چیزی یه بار بعد لود بده، اصلا یه سری جاها لودای عجیب غریبی داره. حالا این تقریبا اونقدر ربطی به گرافیک نداشت، ولی اینطوری هم که
بذار اینجا جاش بدم. ولی اون دومین چیزی که می‌خواستم بگم، اون بنده خدایی که میگفتن گیم داونگرید شده گرافیکش نسبت به تریلر اول، همون اول باید مخالفت خودمون نشون بدم. این چیزی که شما بهش میگی داونگرید تجربه اثر رو در اون لحظه بهتر میکنه و اون شکلی داونگریدی هم نیست. تو تریلر نورپردازی خیلی متفاوته نسبت به تون و شکلی که کل بخش داستانی یا کل گیم جلو میره و بیشترین چیزی که باید تغییر کنه تا بگی مثلا آپگرید شد اون تریلر رو گرفتم اون نورپردازی است. همون اول که اصلا تریلر اومد، اولین بحثی که مطرح شد این بود که آقا تریلر سی جی نیست، احتمالاً بخش داستانی شما فشار بیشتری میاد به پیسید و قطعه‌ای که داری ولی همینو تحویل میگیری. شاید اون بخش آنلاینه مثلا همه چی فرق کنه و یه مقدار اون نور پردازیه یا گرافیک واقعا هم داونگرید بشه به نسبت چیزی که میتونن رو داستانی تحویل بدن، ولی با تصمیمی که اینجا گرفتن موافق ترم. کلا یه شکله و های کوالیتی هم هست، اصلا چیزی نیستش که بگی گرافیکش داونگرید شده. و اتفاقا واسه مخاطبای کژوال یا شاید خیلی دیگه حتی این انتظار رو نمیسازه که بگه من میتونستم این همچین گرافیکی یا همچین چیزی رو تحویل بگیرم، چرا تو بخش آنلاینش هم این شکلی نیست. و برای همین میگم اون تغییره تو چشم میزنه یهو و باعث میشه اون لحظه که شما داری اثر ترجمه میکنی اگه ایمرس شده باشی یهو بیرون نزنی از اون حسه، به خاطر اینکه یهو تو سینماتیک ها یا هر جای دیگه یهو اون تون نور پردازی یا هر چیز دیگه عوض بشه. یا اصلا چه کاریه، بذارید با ادیت بهتر بهتون نشون بدم منظورم چیه. خب دیگه راجع به این مسئله توضیح یا صحبت بیشتری ندارم. واقعا گرافیک راجع به گیم پلی من اونقدر نظر خاصی نمیتونم بدم، باید رد شم یه سری ازش، چون اونقدر بلد نیستم که بفهمم چی داره میشه یا نمیشه، ادوانس پلیر نیستم، ولی میتونم به چند تا چیز اشاره کنم و نیاز میبینم که به این قضیه اشاره کنم. و کلا جالبه، یعنی از دیدن مسابقات تکن معمولا بیشتر لذت میبرم اتفاقا و دنبال میکنم. ولی حالا جدا از اون، خیلی میگن سیستم هیت یه سیستم فیله، بعضی جا خیلی بازی سریعه و نباید این شکلی میشد، یا سیستمی که بازی رو الکی پیچیده و سخت‌تر میکنه، به خاطر اینکه وقتی اون هیت میتر یا هر چی که از روشن میشه یه سری کمبا میتونن فرق کنن و یه سری چیزای جدیدی رو کاراکتر رو اضافه میکنن که جدای از اون سرعته بازم کمبا رو بیشتر میکنه و نباید اینطوری میشد. اگه فقط با اون سیستم هیت مشکل داری، به نظر من یکی از ساده‌ترین راه حلاش که یه مود کژوال بدون هیته، یعنی بدون هیت بری بازی کنی و این اولین چیزی که به ذهنم میرسه. اما جدای از اون در نظر بگیری، بازی یک سری جاها سعی میکنه که ساده تر باشه، اما نمیاد این ساده تر بودن رو اینطور کنه که اوکی من از نصف کمبو هم میزنم، مکانیکامو ساده تر میکنم، اینپوتامو کلا عوض میکنم، یک سری چیزا رو تغییر میده ولی اتفاقا بازی رو بزرگتر میکنه، بازم دوباره چیز میز بهش اضافه میکنه که اتفاقا باعث میشه الان یه عده بگن این دیگه وحشتناک سخته، سخت‌تره حتی از تکن 7، هرچند که حالا چیز دیگه هم میگن که جلوتر بهش اشاره میکنم. و اصلا هیچ وقت نباید تکن کمبوش کم کنه یا بخواد ایزی بشه، به خاطر اینکه اون آزادی عملی که میده، اون گیم لوپی که به این راحتی ها بهش نمیرسه و هم میگه این چیزا اون جذابیت رو بهش میده، نه فقط صرف تیریدی بودنش. که اتفاقا حتی میتونم بحث کنم به عنوان ژانری که تو باید بیشترین اسکیل اکسپرشن رو داشته باشی تو تکن یا حتی دیویل میکر 5 بیشتر هم چیزی رو میتونی بگیری تا یک سری بازی های 2D فایتینگ، نه همشون ولی خب. راجع به اسیس میخوام بگم شاید اولش خیلی رو اذیت کنه وقتی جلوشون یکی اسپم میده،
ولی محدود به 2-3 تا آپشن بیشتر نیستن که بفهمید چطوری اونا رو کانتر کنید. از همین قضیه استفاده میکنید. بهونه کافی نیست به نظرم، اما در این حال فرصت خوبی رو به پلیر تازه وارد میده که کمبو مد نظرشون رو بزنن، حالا اون کمبویی که جلوشون قرار میگیره حتی حرفه‌ای‌ها اگه اون کمبویی که اون اسیس مود داره مد نظرشون باشه برای اون لحظه یا اون موقعیت. در برابر استریت فایتر بخوام بگم به نظرم هم برتری داره هم ضعف، چون آخه ببینید استریت فایتر کلا میاد یه سیستم مدرنی بود طراحی میکنه و تو میتونی هنوز با محدودیت مشخص جلو بری و یک سری کارا رو بکنی. اینجا اسیست مدرن بود که نیست، حالا اون شکل یه چیز تکراری که زیاد نمیتونی تغییرش بدی و کاری ندارم جفتش بورینگه در هر صورت، چون بالاخره خسته میشی از اینکه خودت کاری نمیکنی و کنترلی رو کاراکترت نداری. ولی به نظرم تکن اینجا یکم بهتر میشه قضیه که تو تکن تو مچ در لحظه میشه روشن کرد اون اسیست رو، چند تا حرکت باهاش زد که خب به نظر استفاده بهتریه و باحالتر به نظر میاد، یا شاید برعکس کلا کنار گذاشته بشه. اینم هستش که من با اسیست مود نفهمیدم بعد چجوری کار کنم و عملا این پوتا رو کلا عوض میکنه و صرفا اون چیزی که بهم نشون میده فقط اونا نیست و I don't know. مطمئن نیستم با این حرفی که میزنم، ولی تکن با اینکه این همه چیز داره ایزی تو لرن تر به نظر میاد تا استریت فایتر و یک سری آثار مشابه. و راجع به اینکه حالا انیمه ای شده یا هی به مرور بیشتر میشه این قضیه، اینطوریه که نه تکن فن فرض کن راجع به انیمه ای شدن قضیه صحبت کنه اوکیه ها، متوجه میشم یه سری جاها، ولی خب جلوی مورتال کامبت یک بذاریم که اصلا بلم که با مورتال کامبت یک که تقریبا تکلیف مشخصه، چه کانتنت هایی که از اول گرفته چه کانتنت هایی که باید بگیره و نمیگیره فعلا. اما در برابر استریت فایتر 6 گیم پلی نمیخوام این دوتا رو مقایسه کنم، ولی اون حس حال دادنه نت کد و اکسسیبیلیتیه. استریت فایتر 6 که بازی کردم من اینطوری بودم که اوکی این دیگه حاجی من نمیدونم دیگه، واقعا یه سری چیزا به ذهنم میرسه ولی اکسسیبیلیتی چی میتونم بازم اضافه کنم. که 8 میاد اینطوری هم که هولی شیت باید همینطوری می بود، اینطوری باید به مخاطب یاد بدی، یه سری چیزا رو نباید بذاری حالا تو حتما کشف بشم اینجوریاست. راجب نت کد همون اول بگم هیچ جا راجب نت کد بازی سعی می‌کنم صحبت نکنم و نمی‌کنم، چون در ایران قرار دارم فاکینگ من نمیتونم بگم از نت کد گیلتی گیر، دراگون بال با آپدیت آخرش یا حتی گرم بلو و استریت فایتر 6 چقدر بهتره. صرفا میتونم بگم وقتی کانکت میشم اوکی ام. بعضی جاها نمیدونم لگ از چیه ولی نمیتونم هم تشخیص بدم، مخصوصا که از موقعی که استریت فایتر 6 بازی کردم هنوز نت انقدر داغون نبود. از وقتی داغون شده گیلتی گیر استرای بازی کردم اون اوکیه، ولی استریت فایتر رو نمیدونم. کلا با فیلتر و همه چی یه سری جاها کم میارم که راجع به این قضیه بخوام صحبت کنم. در برابر خود تکن 7 چی؟ تکن 7 عالی اصلا شکی توش نیست، اما تکن 8 یه کاری میکنه بازگشت من به تکن 7 تحت هیچ شرایطی ممکن نیست. انقدر بد نشون میده اونو و انقدر خوبه تکن 8. حالا جدای از پیسینگ و گرافیک فقط اینا مطرح نیست برام. حالا چرا در مقابل این استریت فایتر 6 اینا خواستم قرارش بدم؟ وقتی که استریت فایتر 5 اومد و گندش در اومده بود و عملاً دارکست دیز آف کپکام بود، تکن 7 همینطوری داشت میترکوند. آکوما هم که داشتی به عنوان استریت فایتر پلیر هم بازی میرفتی اونجا پلی میدادی. اولین تکنی بود که رو پی سی هم پورت شده بود و همونطوری که اونور هی داشت میپاچید تکن 7 کلا سلطنت داشت میکرد. یا حالا یه سری مورتال کامبت هم اون وسط میمدن، ولی الان به نظرم حالا جدای از مورتال کامبت تکن 8 و استریت فایتر 6 تا سالها قراره بتازونن. و این جلوتر گفتم که تکن 7 چد گیم 8 بیبی گیم شاید، ولی خوشحالم از اینکه بازی آسونتر نشده که بگه آسونتر مساوی پلیر بیشتره پس بیایم بازی آسونتر کنیم، بیایم یه سری چیزا رو کامل حذف کنیم. اینو میگم چون دیدم کدوم دسته از ملت دارن قور میزنن بازی سخته، کدوم از دسته میگن آسونه و چرا اینطوریه که یک سری جاها مه اون گیرا و از نظر شخص من اتفاقاً یکم تقریباً هم سخت‌تر به نظر میاد هم راحت‌تر. چطوری؟ ببینید بازی فست پیس تره پس بیشتر اجازه باتل مشینگ میده
در کنارش شرایط عجیب غریب تر و پیچیده‌تری میتونن به وجود بیان، احتمالاً مطمئن نیستم. ولی خب کل قضیه اینه که حداقل فکر نمی‌کنم مثل بقیه گیم ها سریع اون کمبو یا گیم لوپ پیدا بشه که هر کسی یه جور با یه کمبو مشخصی پلی بده و از نظر سرگرمی یا حتی کامپتیتیو بودن، حالا چه تو پلی دادن باشه چه تو تماشای محتواش از مسابقات یا هر چیزی که هست و همش چیز تکراری میبینی، تکن اصلا اینطوری نیست. به خاطر اینکه نمیاد گیم هی محدود تر کنه اون آپشناش رو، همچین اتفاقی اینجا نمیفته. و تازه جدای از هیت یک سری کاراکترها یه سری کمبو به دست آوردن، یه سری هم از دست دادن که باعث میشه من اون کاراکترها و یک سری چیزا که مثلا تو تکن 7 یاد گرفته بودم اینجا نداشته باشم و یه چاشی دیگه بهش اضافه کنه که باز اون تفاوت رو داشته باشه، در این حال آسان‌تر نشده باشه، در این حال اون گیم لوپه سری چیز نشه، در این حال امضای خوش نگه داره، میدونید؟ و اون چاشنی که بهش اضافه میشه راحت ترش نمیکنه حتما و به قطع یقین. حالا توی این سطحی که من دارم میگم ادوانس شاید این قضیه اونقدر تاثیر نداشته باشه، ولی حس تکن 7.5 نمیده، اینو میخوام بگم. یا بدترین حالت اوورواچ 2 حتی. نمیدونم چطور، بعضیا هم چیزی میگفتن، ویدیوشون رو دیدم و اینطوری بودم که چرت داری میگی تقریبا. یعنی حتی منی که ادوانس پلیر هم نیستم دارم میفهمم داری چرت میگی. بعد چند لر نگاه میکردم اینطوری بودم که نه اصلا کارش همینه که کلا هر گیمی میاد داره چرت میگه. ولی خب اوکی، یه سریشون اینجوری ان. یه سری حرف منطقی تری هم بود که دیگه اون از نالج من خارج بود. یا مثلا کامنت ها رو مجبور بودم بخونم که یه نفر نوشته باشه آقا نه تو زیادی بایسی ربطی نداره اوکی فلانه، که میگم سعی میکنم اصلا راجع به گیم پلی من اونقدر از کژوال بیگینر جلوتر نرم. و این به نظرم اتفاقا خیلی خفنه که بازی‌ها به روش درست تری دسترس پذیرتر یا حالا آسون تر بشن. و تکن 8 اولین گیمی نیست که این کارو میکنه. این چیزا اتفاقا به همون دوران 1990 2003 اینا برمیگرده اگه اشتباه نکنم، تاریخ رو فکر کنم اشتباه کنم. و کلا روش بهتری که قبلا هم انجام شده که اوکی یه سری چیزا رو یک سری چیزا رو حذف می‌کنی، یه سری چیزا رو برمی‌داری، کلی چیز دیگه به جاش اضافه می‌کنی، ولی کانتنت رو اضافه تر هم می‌کنی. و باید خیلی کردیت بگیره بابت این قضیه که بتونه جوری تغییر بده که حتی وترن پلیرها هم یک سری جاها اذیت شن یا بخوان چیز جدیدی یاد بگیرن و اون حس یاد گرفتن باز هم براشون تلقی بشه، اگه کلمه رو اشتباه نگم، یا هر چی که هست کلا دوباره تجربه کنن. چیزی که تقریبا استریت فایتر 6 هم توش موفقه و اون حرف طلایی و دایگوزت دیگه اصلا من اینطوریم که تمومه. جوری که گیم رو اگریسیو تر میکنه اما هنوز پیچیدگی و دقت حذف نمیشه. نوزو از اون کامبک های عجیب غریب میشه زد، حتی عجیب غریب تر. اصلا من نمیکشم، من یکی نمیکشم راجبشون صحبت کنم. بذارید یه بخش جدا بذارم راجع به این قضیه صحبت کنم چون چقدر مهمه و اونم چیزی نیست جز گزارشگر. اینکه یه ویدیو مخصوص راجع به گزارشگر رو تو چنلم دارم و بازی نیومده بود راجع به گزارشگرش صحبت میکردم و تعریف میکردم کافی نیست. من اونقدر تو بازی نگشتم، بازی کردم ولی اونقدر دقیق تو منو نگشتم که بدونم چرا اون اناونسر همه جا تو بخش آنلاین نیست، فقط تو آفلاین موده. ولی باید خوشحالی خودم رو اعلام کنم که موقعی که بتا اومد اهورا بهم گفتش که آقا نیست، اون اناونسر نیست و من واقعا ناراحت شدم که من حاضرم بگم نخرم بابت اون اناونسر، انقدر واسم خفنه این قضیه. و حداقلش اینه که تو بخش آفلاین هست دیگه. حالا اوکی، داستان متوجهم گیم یه التیمیت فن سرویس بود برای مخاطبای جین و خیلی بهتر حتی میشه گفت داستانش رو روایت میکنه تا آثار دیگه، ولی هنوز اون مسیر یک سری جا برام آزاردهنده بود. قطعا از تکن 7 که خیلی بهتره و خودش رو خیلی خوب پرزنت میکنه، لحظه خیلی خفنی رو داره، آزاردهنده نیست. ولی پلات هولو اینا یه سری چیزا یه جوری تو مخم نمیره دیگه. مثلا همون استارت خفنش، من که چطور کازویا میگه تورنمنت میذارم و هر جا شکست بخوره کشورش نابود میشه و دنیا در حال نابودی فلان، بعد شهر اون مدلی داغون شده، ماهواره هم ستاره دارن سقوط میکنن، کلا شده خاکستر، خیلی خفنا. ولی بعدش مثلا یه چپتر بعد همه یادشون میره، الان پول بلیت تورنمنت میدن و عشق و حال میکنن. صرفا میتونم بگم خوب بین کاراکترها میچرخه تا روستر خودش رو نشون بده، اما در عین حال اینطوری هم اوشت کاش همون رود خانواده میشیما میموندی، یعنی بین بقیه کاراکترها که جابجا میشید اونقدر نمیدونم اینجا
اوکی. میدونی یعنی رو اون اطلاعات قبلیه سوار میشه و دوست دارم ببینم مثلا اون مخاطبی که تازه اومده تکن 8 رو بازی میکنه چه ایمپرشنی به این قضیه داره. یک سری جا اون تونی که باید داشته باشه رو نداره که خب چی بگم واقعا. از طرفی با اینکه میگن همون ادامه تکن 7 و تکن 7 و نیم 8 نیست فلان یا اسپریچوال ساکسس مثلا تکن 7 ولی اتفاقا به نظرم اسپریچوال ساکسس تکن 3 با تمام اتفاقایی که میفته و با اینکه اواسطش میتونه یکم خسته کننده باشه براتون به آخرش که میرسید و اون فایت اصلی اوخ مادر یعنی اینکه 46 بار با کازویا فایت دادم ذره منو خسته که اصلا ولی که اتفاقا من از خواب پرون چون وسطش نمیخواستم ادامه بدم واقعا و اینطوری بودم فردا میرم ولش کن و انقدر آخرش خوب بود به کل یادم رفت وسطش اذیت کرد یا نکرد دقیقاً جز اون مردمی شده بودم که ولش کن دنیا نابود میشه بشه داده شما باید همچین فایت ادامه بده برو اصلا کهکش بقیه کهکشانا رو نابود کن به جهنم فایت بده فقط و البته اون اواسطش اذیت کرد حس میکنم یه بخشیش به خاطر خودم بود چون گذاشته بودم رو وری هارد و کم میوردم بلد نبودم کلن هم که اصلا یادم رفته بود تکن هفته همه چی و اینطوری بودم که من هیچی نمیدونم چه غلطی بکنم و حتی یادم رفته بود که تو کوارتر مثلا رایت 4 میتونی بزنی مثلا نیم دایره میتونی بزنی این کلا نداره و اون لذت بخش بودن یا نبودن خودم هم توش تاثیرگذار بودم ولی بعد دوباره برگردیم توی داستان به عنوان جین اول خودم درگیر بودم بعد خودم رو پذیرفتم بعد با کازویا بعد رو زمین بعد رو فضا بعد دوباره رو زمین بدون هیچ قدرتی با اون تغییر استایل و اون موزیک و محیط و همه چی مخصوصا موزیک چطور اومدیم با ریاکشن به موزیک تکن 8 هر جا که موزیک خوب باشه ویدیو قطع میشه یادم رفت ویدیو رو قطع کنم اولش که خوب استارت میشه وسطش مه بود شاید حالا بیکم آزاردهنده تنها چیزی که واسه داستان میتونم واسه کلن گیم فایتینگ فکر کنم بهش اینطوری هم که اصلا حالا نمیدونم شدنی نیست واقعا نمیدونم ولی میشد مثلا یه مینی گیمی یه گیم پلی خیلی ساده‌ای چیزی دیویل میکرو 5 شاید بتونه مثلا این کارو بکنه اینطوری باشه که اوکی جین اونجا که موتور میره از دیوار میره بالا و میره با هلیکوپتر چیز میکنه اکچولی با موتور کمبو بزنه سوار موتور باشه یا نمیدونم رو همون رو هوای کم فایت بدن نه که بیان رو زمین نمیدونم جودو بزن یهو بیان کاراته چیز کنن یو اف سی بشه ولی خب you get the idea دنبال اون یه لول جلوترم نمیگم این چیزی که هست بده و کلا توی اون داستانه مثلا ورد بیلینگه انگار یه جوری باگ داره اوکی متوجهم مثلا دنیا خبر نداشته از این که کازویا دویله تهش همین دیگه از چیزهای دیگه هم خبر نداشته مثلا نینجا وجود داره مثلا چی میگم اونجا داد میزنه وای نینجا داداش یه برد بریتیش میشه گولا رو داج بده بعد شما مثلا اگه نینجا سورپرایزی یه سری چیزا یه جوریه دیگه یعنی خب زود بازی کنید نمیدونم دیفیکالتی بازی رو کم کنید فقط بگذره از اون یه تیکه سری یعنی تنها دلیلی که پیدا میکنم برم مثلا تکن 7 رو بازی کنم یا کرکتر فاینال فانتزیه یا اون چیزایی که حالا قراره اونجا بمونن و هیچ وقت به تکن 8 نیان من اینجوریم که اوکی من با اون حال میکردم دوست داشتم مثلا کرکتر فاینال فانتزی و دوست داشتم فلان کرکتر رو میرم هر از با اونا پلی میدم ولی دیگه آخرش بنگر بود اصلا تا حالا نتونسته بودم از یه گیم فایتینگ همچین تجربه بگیرم و عالی بالا قرار میگیره برام بیشتر چیزی که اذیتم میکرد این بود که تموم نشه یا تایملاین ریست بده که نداد خدا رو شکر ولی رفت سراغ نکست جین و نمیتونم بگم چقدر این تصمیم خوبه یا بده فقط یه جوریه چون ببینیم چی میشه واقعا و جلوتر گفتم نمیدونم چقدر مخاطب جدید اذیت کنه که داستان به نسبت اینکه رو المان‌های قبلیش یک جا سوار میشه ایمپرشن اون نیو پلیرها اصلا چی میفهمن از اون اواسط داستان و اینکه این کرکترها حالا چجوری جلو هم قرار گرفتن چجوری با هم اینتراکت میکنن احتمالاً کرکتر استوریا به تنهایی بتونه خیلی به اون تجربهشون کمک کنه و یه سری جای داستان عملاً پر کنه کاملا
احمقانه است بگم یا کوزاتوریه، انگار که مثلا اون دارک اویکنز یه بخش کات شده و جدی قضیه است، کاراکتر استوری هم که میری کاملتر میشه، اون فاز گوفی هم میگیره و توی این بخش حالا به نظرم میتونید ویدیو رایتینگ آن ویدیو گیمز رو ببینید راجع به اون قضیه، یک کم نظر متفاوت تری داره، اما واقعا برای من بهترین فایتینگ بتل انیمه گیم همه زمان ها. As linear, honest-to-God plot. It's fun to imagine the circumstances that lead to Kazuya throwing his own dad at a laser-spewing devil version of himself. But when you need to take a scenario of that absurdity and properly contextualize it, you know, string a coherent narrative together with all these disparate threads spanning an entire fighting game roster running in tandem, with seemingly little connective tissue running between a lot of it, those logistical questions that were once fun to imagine now veer into the realm of inconsistent writing. The kind of scenario where the team has to constantly maneuver their way out of the numerous holes and corners each subsequent plot beat creates and pushes them into. Like, why is King or Law or Colonel Sanders, if he was in Metal Gear Rising, even here? What's the relevance to this or that particular battle? Why do they care about Jin's quest? Whose side are they even on? The story never sufficiently answers questions like that because it's so caught up in its own bombast. It's an inherently unwieldy premise, but it leaves the few big, supposedly emotional character moments happening to those outside the Mishima bloodline falling completely flat, because honestly you're probably just wondering where they even came from to get into this situation to begin with. In short, the Tekken lore was always so thoroughly ludicrous, but rendered with such genuine enthusiasm from the dev team that actively trying to place the disparate parts together in your own head was half the fun. But when the game itself tries to piece it together in the form of a linear plot, you begin to think that maybe a story so nonsensical was better in your head the whole time. And, you know, if that were all Tekken 8 had to offer narratively, I'd probably be as disappointed with it as I was with 7, which is why it's such a relief, a wildly exciting surprise to see that the... دیگه بس دیگه همیشه هم تو این چنل نباید یه جا ببینید دیگه. ای بابا. من گفتم منفجر می‌شدم، شاید باورتون نشه، ولی من اونقدر تو ذهنم نبود راجع به تکن 8 ویدیو درست کنم، ولی اینطوری بودم به خاطر این یک تیکه هم اصلا من ویدیو درست می‌کنم یک تیکه رو فقط می‌ذارم، واسه مهم نیست، اما به خاطر این یک تیکه این همه متن کنار هم جمع کردم. تکن 8 somehow یه جور منیج میکنه با این که حالا یه جوری اون بخشیدن جین و سخت هضمش، ولی انقدر ساده، انقدر تاثیرگذار کرده جین رو دیولپ میکنه که اول اوکیناوان کاراته استایلشه، میریم میشیما استایل تکن 3، جون کازاما استایل، بعد همه اینا رو خیلی خوب یک پارچه میکنه و خیلی پروفاند به نظر میرسه. این سمبولایز کردن به این نحو که جین تمام مسیری که طی کرده رو میپذیره و قبولش میکنه و بهترین کار انجام میده تا موقعی که دویل و کازاما رو قاطی کردن اگه اشتباه نکنم، و با جین کلا این فرصت کامیونیکیت کردن و نشون دادن منتال استیتش رو فقط با اون کامبت و استایلشون بدن، نه با کلمات. و هولی شت چقدر این زیباست از طریق فاندامنتال و اصلی ترین اسپکت تکن، مارشال آرت و گیم پلیش، که خوشحالم از این فرصت استفاده کردم و این حرکت رو زدم. دیدید یه سری ویدیو شورت درست میکنم از اون لحظه هایی که تو ویدیو گیم خیلی دوست داشتم و شاید اونقدر تو تصویر نباشه یا خیلی ریز باشه، اینم از همون لحظه ها بود و واقعا داستان یعنی حالاد. اصلا اون آخرش که دیگه نفس حبس میشد، اصلا مهم نبود رو ایزی باشه، نورمال باشه، وری هارد باشه، هر چی باشه، انقدر خفن موزیک و همه چی واقعا، مخصوصا این چیزی که گفتم چقدر خوب میتونن اینو اصلا نشون بدن به تو، یعنی چقدر خوب این جین اصلا بابا ولم بکن. من خیلی حال کردم واقعا، یعنی بگم با هیچ جای اثر حال نکردم، با این یه چیزی اصلا امکان نداره بگم حال نکردم. 2-3 بار من رفتم فقط اون چپتر 15 رو دوباره بازی کردم. یه سری چیزا ریز که به ذهنم میرسه و میتونم مطرح کنم اونا رو هم میگم و این ویدیو هم تمام میشه. راجع به آرکید کوست صرفا همینقدر میتونم بگم که کاش بیشتر پروموتش میکردن که اوکی دیگه خیلی اگه نیو پلیری یا میخوای یاد بگیری، ما اتفاقا یه مود باحال داریم که اونجا خیلی خوبتر از یک سری جاهای دیگه یاد میدیم گیم رو بهت،
و واقعا یه ایمو یاد میگیری و یه سری چیزایی ازت میخوایم یا بهت میگیم یا انجام میدی که بعد از اینکه اومدی بیرون میبینی نه اوکی بازیم بهتره، مثلا میتونم خودم رو حدودی هندل کنم. آرکید کوست خوبه، سورپرایزینگلی یک سری جاها درست کارش انجام میده. حالا داستانش من کاری ندارم، هیچی نخوندم، ولی توی اون یاد دادنه یا اینکه حالا اون کوست رو بخوای بری، ولی من انگار یه چیز مخفیه. بیشترین چیزی که بخوام بابتش تکن 8 رو در برابر تکن 7 بذارم که حالا فقط تکن 7 نیست، ولی گست کرکتران و اینکه چطور هندل میشن، چطور به بازی اضافه میشن و یک کرکتری مثل نیگان اسمش رو دارم اشتباه نگم، وقتی اضافه میشه هدلاین یک سری رسانه‌های خبری میشه. خیلی مهمه اینکه ببینیم چطور دیولپرها اون پشت پرده حالا یا حتی روی تصویر با هم صحبت میکنن راجع به پلنایی که دارن. یه چیزی مثلا سوپر اسمش چه بیزنس مدلی و جلو میبره و تکن میتونه چطور از این قضیه استفاده کنه و تقریبا هر کرکتری میتونه توش قرار بگیره. دوست دارم ببینم توی تکن 8 با این گست کرکترها چیکار میکنن، از فاینال فانتزی قرار داشته باشیم، از چی قرار داشته باشیم و چی میشه واقعا. چطور با تکن 8 میتونه اون پاپولاریتی خوش بیشتر کنه، کژوال بیت میخواد بزنه با این گست کرکترها، اصلا بیزنس پلنه چیه، اون لانگ ترم چطور به گیم نگاه دارن میکنن. هم ترسناکه هم میتونه جذاب باشه، چون دوست ندارم واسه هر کرکتر کلی باز پول بدم، نمیکشم نمیتونم دیگه. ترسناک اینجوری بوده ها، تکن هفتم همین بود، ولی اون موقع حداقل ارزون تر بود، دلاری نشده بود هنوز. ناکتیسینا رو خیلی راحت خریدم. فاکینگ هل جوک باکس بازی، آخ قربون هر گیمی که جوک باکس داره من برم. دمتون گرم. موزیکای تکن 8 انقدر خفن، جوک باکس هم داری بابا، نوکرم. اما در این حال چیزی که توجه نکردم یا یعنی شاید تقصیر من بود و میتونستم درستش کنم یا اذیتم میکرد، اینه که تو منو هی هر جا جابجا میشدم هی موزیک عوض میشد و نمیدونم اینو چطور میتونستم فیکس کنم یا حتی چطور بتونم موزیک استیج یا کرکتر یا هر چیزی که هست رو تغییر بدم به دلخواه خودم. جدای از جوک باکس ها راجع به این قضیه فکر کنم سر بازی یاکوزا صحبت کردم که چقدر یه چیز بازی یاکوزا رو باش حال میکنم نمیاد کانتنت های بازی قبلیشو کامل دور بندازه، چه مینی گیم باشه چه گیم های دیگه خود کمپانی سگا باشه که بیاد اونو مثلا توی فرم مثلا بیا با این دستگاه آرکید بازی کن بهت بده، یا مثلا یه سری موزیک های نسخه قدیمی رو بهت بده بتونی تو همون نسخه جدید گوش بدی و استفاده از این چیزهایی که با خدا بد نیست مثلا هم چیزی رو بذاری مخاطب ازش استفاده کنه، بازی تو بد نمیکنه، تازه نشون میده که هولی شت عجب چیزی داشتی. و این هم خودش یه ویدیو جداست، حالا ببینم اونو چیکار میکنم. و آره دیگه کاش مثل تکن 7 ترژر بتل داشت، هرچند که نیست اوکی، به جاش سوپر گوست بتل هست جاشو میگیره. و دوست دارم کلا این آرکید کوست رو من بعد اینکه دو بخش داستانی رفتم آرکید کوست رو رفتم، اسمش یه ذره گولزنانه بود باعث شد که نرم سراغش، ولی از اون طرفم اگه توتوریال بود شاید خیلی نرن، نمیدونم یه ذره مهم اینه توی اون چیزی که هستن سعی میکنن خیلی خوب عمل کنن و اوکیه واقعا. بعد دوست دارم تو بخش کاستومایزیشن بیشتر مانور بدن، مخصوصا که نسبت به اثر قبلی خودش حداقل این حسو بهم میده که اونقدر عمق نداره ولی هنوز خفنه. خب البته باید در نظر بگیریم که گیم کرانچ بوده، الان تو فاز پست لانچ کرانچه و بهش میرسن، ولی خیلی دوست دارم به این بخش کاستومایزیشن برسن بیشتر، اصلا مخصوصا در مقابل استریت فایتر 6 این قضیه، و اینکه چطور اونجا آواتارها صرفا اسکین میگیرن و بهونه میارن نمیشه فلان، چطور این قضیه اینجوریه انقدر بعد $60 پول بگیریم و بهونه میارن نمیشه فلان، چطور این ور قضیه یه چیز دیگه میبینم. یعنی یکی آرمورد کور یکی تکن و حالا یه سری گیم‌های دیگه تازه باعث شدن بفهمم اوکی منم با کاستومایزیشن اینا خیلی حال میکنم اکچولی و میفهمم میتونه چقدر آزاردهنده باشه واسه دیو ها، ولی خب بازم و بحث آواتار شد، چقدر از آواتارات یکم بدم میاد ولی اوکی whatever. ساید استوریایی که تو همون بخش داستان گفتم اینجا هم خیلی خفنن، حتی به داستان اصلی کمک میکنن و حتما بریدشون. خوشحالم که هنوز اون گوفی و عجیب بودن خودشون رو دارن، همشون حالا اینطوری نیستن بگم وای عالیه، ولی واقعا مرسی هاراداسان،
بازم در برابر استریت فایتر 6 اونجا سعی کردم راجع به اکسسیبیلیتی ها صحبت کنم، ولی خب نمیخواستم اکسسیبیلیتی رو مقایسه کنم با استریت فایتر 6. اکسسیبیلیتی و فیچرهایی که بهتون میده به شدت خوبه. آدم میخواد تو گیمر بیشتری باشه و احتمالاً اگه فرصت کنم یه ویدیو جداگونه راجع به این قضیه درست میکنم. باید این کارو بکنم. خیلی مهمن، نمیشه نادیده گرفتشون. اکسسیبیلیتی و فیچرها فقط به درد آدمای ناتوان نمیخوره. ممکنه شما اصلا متوجه نشید چی میتونه به کارت بیاد یا کمکت کنه که از بازی بیشتر لذت ببری یا یاد بگیری یا حرفه‌ای‌تر بشی یا هر چیز دیگه، که تکن 8 یک سری چیزای شکلی رو جلوت میذاره و بالاخره خوبه که گیم‌ها بخوام به مخاطب یاد بدن، بگن چه خبره چه خبر نیست. یه سری چیزا که تا مدت‌ها پیدا نمیشن یا یه کمبو پیدا میشه دیگه بقیه چیزا رو دنبالش نمیگردن و یه سری چیزای این شکلی تو بازی مثلا بذارن. هنوز در این یاد دادن حتی بهتر هم میشه عمل کرد، فقط نمیدونم چطوری که باعث میشه اینو نگه دارم بعدن. ولی خب هنوز به طرز جالبی خود تکن 8 میشه مثال زد که چطور بهتر به مخاطب چیزا رو یاد میده و هندل میکنه شرایطو. مثلا تو همون سیستم ریپلی و اینکه مستقیم میگه اینجا بهتره این کمبو رو بزنی یا اینجا چرا داری اشتباه میکنی. and damn that's cool مرسی. راجب ریپلی آندر نایت هم داره فکر کنم، ولی فکر نمیکنم بنظر تکن ریچ باشه و خیلی درگیری ها رو حل میکنه تو FGC که دیگه به یارو نمیگی ای میتونی این کارو بکنی، میری ریپلیش دانلود میکنی بهش نشون میدی میتونه این کارو بکنی. او مای گاد. و راجب این سوپر گوست بتل باید اصلا او مای گاد هر گیمی باید اینو اد کنه دیگه. هیچ وقت تو به پلیر نیاز نداری که مثلا نمیدونم یه جوریه ها، اوکی میفهمم، ولی اگر این سوپر گوست بتل پرفکت کپچر کنه اون پلیر رو، من میتونم جلو ارسلان اش پلی بدم، جلو لیل ماجین پلی بدم، جلو هر کی میخوام پلی بدم. دوستم نیست مثلا مسخرهش میکنم عالیه عالیه. مثلا در این حد بهتون بگم من یه چیزی خوندم بغض کردم. یه بنده خدایی برادرش فوت میکنه و این با داداشش تکن میزده. اینطوری بوده که آقا الان من چیکار کنم این گوست داداشم که فوت کرده، حالا اصلا نمیگم رو سرور حتما بمونه، به صورت لوکال دانلود کنم هر موقع دلم خواست با داداشم تکن بازی کنم. و مهم نیست این آدم حالا این AI در است چقدر اون داداش رو خوب کپچر کنه گیم پلیشو، کاملا یه حس متفاوت خیلی جذابی داره که واقعا لذت بخش میکنه. بیشتر وقت گذاشتم برای بازی فایتینگ رو. بیشترین چیزی که اذیت کرد یعنی من وقتش رفتم ویدیو دیدم این بود که چطور پروفایل یه نفر رو بخوام پیدا کنم، لابی و اینکه چطور این قضیه تو استریت فایتر 6 خیلی بهتره، گیلتی گیر هم خیلی بهتره. نمیدونم انگار فقط تکن 8 مشکل داره، ولی نمیدونم شاید حالا نباید برم تو ریپلی بعد از اونجا یه نفر رو پیدا کنم بعد اونجا بزنم شو پروفایل بعد تازه بتونم نمیدونم. و یه چیز رندوم که دیگه این اصلا هولی شت پسر نمیدونم تکن 7 میستاده بودم این قضیه رو یا چطور توجه نکرده بودم، ولی اوف میدونستم زافینا اینقدر خوبه مینم میشد کلا. ولی خب به واسطه اینکه استریت فایتر پلیر بودم اونجا با همون آکوما رفتم جلو. البته حالا جدا از آکوما چیزای دیگه هم سعی کردم یاد بگیرم و پلی بدم ولی خب کلا موشن های زافینا انقدر خوبه که واقعا برام مهم نیست چقدر نرف باشه یا چه تیری، هر جور شده دلم میخواد یاد بگیرمش و خیلی برام لذت بخش پلی دادن با اون نرم بودن حرکاتش. اصلا اوف نمیدونم واقعا چقدر بهتر شد، قطعا ایمپروو داشته. ولی به به دیگه منو دیدید چقدر سر انیمیشن و موشن های گیلتی گیر خایمالی کردم، اینجا بدن نمیاد حداقل این حرف رو راجع به زافینا هم که شده بزنم. I'm about to become ارسلان اش bro rather than لیل ماجین or رنگ چو. I'm about to become ارسلان اش. راجب موی ادی اجازه بدید بعداً یه ویدیو دیگه راجبش صحبت میکنم، صرفا میتونم بگم آره واقعا جای بحث داره این بلک پنتر افکت یا هر چی که باعث بانی این زهرماریه و بحث نکردن راجبش احمقانه است، نه اینکه بگی این بحثا یعنی چی. و نتیجه نهایی قطعاً کمتر پیش میاد گیم ها دیگه انقلابی باشن به واسطه حالا هر چیزی که هست و فکر نمی کنم تکن 8 مثلا کاری رو کرده باشه که زمان تکن 3 کرد، یا اصلا یه سری چیزا کلا دیگه قرار نیست اون شکلی باز تکرار شن دیگه، که حتی تریلرش هم انقدر متفاوت باشه یا بخواد چیزایی رو شو کنه که الان برید مثلا اونو ببینید اصلا متوجه نمیشید چه خبره. ولی کلا حالا کاری به این چیزا ندارم. تکن هر چی که هست به عنوان گیم فایتینگ خیلی خوبه، گیمی که حس نمی‌کنید این لفظ شاهکار یا نقدهایی که میگیره اگزاجره شده است و اینطوری که deserved و هر چقدر سطحی بخواید توش پلی بدید انقدر چیزای عجیب غریب و خوب داره تو سایدهای مختلف که بهتون حال میده
و میتونی لذت ببری تا سالها، حتی به همون به عنوان مخاطب کژوال. بالاخره کراس پلی اومده تو، چیزی که باید نرم باشه ولی خب بالاخره اومده دیگه و قطعا به واسطه پلیر بیس زیادش هم که شده همه جوره عشق میکنید. عشق. Number one thing I would ever recommend anyone picking up Tekken is don't worry about how good you are. Okay? Because it's not like going from an anime fighter to Street Fighter. It's not like going from Street Fighter to an anime fighter. It's gonna feel like something entirely different. This game feels different when you first put your hands on it. So don't expect to be good. Don't worry about how good you are. Enjoy the game. Enjoy being a noob. It only happens once. و تو اسپکت های خیلی مختلفی میشه این قضیه رو مقایسه کرد. تکن در برابر استریت فایتر، در برابر مورتال کامبت، اون ایمپکتی که و اون ریچی که تو کل دنیا داشتن، عملا اون انیمه استوری که سر تکن 7 از پلیر پاکستانی در میاد و نمیتونم این اجازه رو بدم رو هر اسپکت مختلف الان دست بذارم و راجعش صحبت کنم، مخصوصا که آلردی میدونم ویدیو قرار طولانی بشه، برخلاف خواستم چون میخواستم 5-6 دقیقه باشه. ولی چیزی که اینا رو هم میشه مد نظر گرفت، الان تکن 8 قرار چیکار کنه، استریت فایتر 6 قرار چیکار کنه، این مسابقات و این چیزایی که میبینی و واقعا اینطوری او مای گاد، واقعا باور نشد. یعنی اصلا داستانایی که از چیزهای انگیزشی دیوید گاگینز بهتره. و آره میفهمم فقط گیم فایتینگ نیستن، تو اکثر گیم کامپیتیتیو ایژیانا اون دامیننت ترین هان، ولی خب هیچ کسی انتظار نداشت یه کشوری مثل پاکستان که اصلا نمیدونی اون تو چه خبره یهو بیان و همینجوری ببینی که یا علی اینا چی هن دیگه، این کره ها رو دارن میزنن مثل چی. دوست دارم اینو ببینم، دوست دارم ببینم حالا توی همون ساید کامیونیتی هم میتونه اون چیزی که تکن 7 انجام داد ریکپچر کنه و اونقدر حماسی کنه تایتل خودشو که خب میگم اصلا شاید ندونید راجع به این چیزا، اون موقع اصلا نمیدونم از کجا باید شروع کنم یا کجا راهیتون کنم. واقعا احمقانه ترین چیزی که تکن 8 تا الان برام داشت اینه که چرا اسپکتیت مود نیست، چرا فقط تو فایت لاونج میشه اسپکتیت کرد. یعنی چی؟ اصلا لابی و رومش کلا مشکل داره واقعا. مطمئنم فیکسش میکنم ولی خب چیزی که الان نمیشه بهش اشاره نکرد. و یه چیز دیگه هم راجع به این سوپر گوست بتل هست، کلا حالا جدا از که آینده ریپلی دیدن و حالا یاد گرفتن هر چی هست، خوشحالم کلا بالاخره ریپلی میتونم نگاه کنم. تو اکثر بازی‌ها ریپلی دیدم همیشه واسم اذیت بوده، تو بازی کپکام چقدر نتونستم ریپلی نگاه کنم یا 1000 تا وی پی ان و اصلا اذیت میکرد. الان که اصلا گیلتی گیر اوکیه ولی خب ولی اینجا واقعا عالیه. و شاید هم راجع به این اسپکتیت دارم اشتباه میکنم ولی خب یه سری چیزای این شکلی داشت کلا که برام که دم به دست نبودن، فکر کردم نداره، بعد مثلا میرفتن اینا که داره یا یه جا دیگه باید 3 تا لقمه رو دور دهنم بچرخونم نمیدونم. و همین دیگه، دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردید و شب و روزگار خوش.